تو قسمت جدید سفر ژاپن بالاخره از توکیو میایم بیرون و میریم به سمت کیوتو، پایتخت فرنگی ژاپن، اونم با قطارهای سریع ژاپنی. تو مسیر کلی اتفاق جالب میفته و با یه نفر آشنا میشم. خب چطوری تا اینجا کار؟ همیشه خوب بوده؟ شیبویا هستم، میخوایم با هم دیگه تایاکی بخوریم. حالا تایاکی چی هستش؟ اینجا الان بهتون معرفی میکنم. یکی از معروف‌ترین شیرینی‌های سنتی ژاپنی که معمولا به شکل ماهی درست میشه. بذار اصل جنس اینجا بهتون نشون بدم. خانم درست میکنه. و توش نگاه این قشنگ با قیچی میبره، مرتبش میکنه، به شکل ماهی در میاره. و اون خمیر روش که خمیر کیک، چیز خاصی نیست. اون توشه که متفاوته. این قرمزی که نگاه میکنین خمیر لوبیا قرمزه. یکی از معروف‌ترین مدلش همینه. علاوه بر لوبیا قرمز که اینجا هست، ماچا هم اضافه کردن علاوه من و سویت پوتیتو، یعنی سیزانی شیرین. اینا دو تا اینا رو حداقل بگی امتحانش کنید. و البته ماچا. I order sweet potato. One sweet potato. Yeah. Nice. Anything else? Iced matcha. Iced matcha is no sugar, a little bit. Is that okay? No sugar. Yeah, no sugar inside. It's okay. Okay, thank you. خیلی جالب با همچین سبکی درست کردن. بریم امتحان کنیم چه جوریه. بذار نشون بدم وسطش اینجوریه. سویت پوتیتو طعم جدیدی کلا نیست دیگه. سیزانی شیرین که خب طعمش معلومه چیه. این هم که مثل حالت وافل داره و کیک انگار دیگه، هیچ فرقی نمیکنه. این رو با هم دیگه میکس کن داره هم چیزی میخوری. ولی همونجوری که گفتم خب یکی از شیرینی سنتیشونه دیگه. هوا انقدر خوبه که من ماچامو سرد گرفتم، یعنی گرم نگرفتم، با یخه. و تاکید کرد که شکرم نداره. گفتم اوکی دیگه خیلی سالمه. ببینیم چجوریه. اوه دیگه خیلی تلخه، انگار داری مثلا 4 تا سبزی رو با هم دیگه میکس کردی، آبش گرفته اون رو میخوری دیگه. ولی خب سالمه دیگه، خیلی سالمه واقعا. و یه عرق خاصی بهش نمیشه. اوکی بریم سراغ ادامه داستان. در مورد این تولید ژاپنی واسه آخرین بار چون کامل ترینش اینجا پیدا کردم بهتون بگم. عرضم به خدمتتون اینجا ژاپنی نوشته ولی اینجا انگلیسی اومده توضیح داره. خب ببین من نشستم اینجا یکی سیفون کشید فکر کرد یه کاری شده، ولی خب در این حد هوشمنده. خب عرضم به خدمتتون این دکمه واسه فلاششه، فلاش بزنه، کامل بزنه، نصفه بزنه، اینجا هستش. اینجا درش باز بسته بشه دکمه داره. بعد اینجا بهترین جاش این قسمتشه که شما رو میشوره. حالا این وسطی که کلا آب میپاشه نگاه کن خیلی با جزئیات زده دیگه. این ولی یه ذره هدف زنه. خلاصه از جهتش معلومه که از کدوم سمت به کدوم سمت میزنه دیگه. میتونید قشنگ در جریان قرار بگیرید. شما اینجا میتونید درجه آبی که بهتون میخوره تنظیم کنید که قوی بزنه، ضعیف بزنه. و اینورم میشه پوزیشن آب رو ذره جابجا کرد. حالا از اینکه بگذریم، اینجا شما میتونید دمای جایی که نشستین و حتی آبشو بازم کم و زیاد کنین اگه بخواید. خدایی چرا ما این تولید واسه خودمون نمیگیریم؟ مثلا بچه‌های تو اروپا راحت بتونین تولید رو سفارش بدین. حتما باید ژاپن بیاین که اینا رو بگیرین. آیفون هم داره راستی. اینو گذاشتم واسه آدمای خجالتی، اونایی که مثلا میخوان دستشویی کنن و همیشه سیفون میکشن و استراب دارن دیگه. حالا اینجا که خیلی عمومیه ولی مثلا تو خونه که باشه اینو گذاشتن که صدا بده، صدای آب بده و تو راحت کارت انجام بده. صدای آب میده. خب تصمیممو گرفتم، همینجا تو خیابون میریم به سمت کیوتو، یه جای جدید تجربه کنیم، بعد دوباره برمیگردیم توکیو. چیزایی که مونده و هنوز انجام ندادم و حتما هم دیگه ویدیوشو میگیریم. شنیدم در موردش خیلی جای آروم و باصفاییه، از این شلوغی توکیو هم در اومد. لسبو ایستگاه مرکزی قطار معروف ژاپن هم همینجاست. نیم ساعت دیگه حرکت میکنه. همچین مدت تمیز کردن تا ندارم که ندارم حتی تمیز کنم دیگه دست میزنم. بلیتش از توکیو به کیوتو 95 یورو بود بودن. من حالا اومدم فرست کلاس، این درجه که گرفتم. بذار مثل که فضا واسه نمیدونم چجوری، میخوام تجربهش کنم ببینم چه فرقی داره. و اینکه شما موقع خریدن تیکت میتونید انتخاب بکنید که من رزرو میکنم صندلی رو واسه اینکه ویو داشته باشم به کوه فیجی. معمولا شما بعد از یکی دو هفته قبل این کارو بکنید، رزرو کنید تا اینکه حتما خیالتون راحت باشه. الان که داشتم رزرو میکردم من اونجا رو گفت قول نمیدیم، نوشته بود تو وبسایتش قول نمیدیم، ولی سعیمون رو میکنیم.
حالا در اصل من گرفتم دیگه، امیدوارم که یه ویو خوبی داشته باشیم. ببینید تجربه قطار سریع‌السیر ژاپنی چجوریه. بچه دقت کنید، از الان خدمتکارای قطار اومدن وایسادن، این لباس آبیا، خب منتظرن که قطار بعدی برسه. می‌بینید با جارو برقی و این داستانا. سریع چند دقیقه وقت دارن که کلا تمیز کنن قطار رو که آماده کنن واسه ماهی که می‌خواد سوار شیم. همه منتظرن. چقدر خوبه، قشنگ فضای پاد زیاده. واسه پای من که بازم کوچیکه ولی خب فضاش خیلی بزرگتر نسبت به فضای معمولی و پنجره هم داریم به سمت کوه دیگه. ان شاءالله که کوه رو می‌بینیم. جا واسه رخت و لباس هم داریم. آقا من یه چیز جالب کشف کردم. خانومی که به انگلیسی اینجا تو قطار میگه ایشونه. سلام. When we hear it, you hear, ladies and gentlemen, welcome to the Shinkansen. This is an Ozomi Super Express bound for Shin Osaka. We will be stopping at Nagoya and Kyoto stations before arriving at Shin Osaka Terminal. Yeah, it's me. How long you been here? I live in Japan since 1996, and I'm from Australia. Ah, nice. And I got this a job in 2003. Wow. So it's the Shinkansen 60th anniversary this year. 60 years. The Shinkansen was born in 1964, and I'm born in 1964. Okay. And I've been doing this announcement for 20 years. Wow. And I'm on my way to Osaka for interview. How is it you're feeling that you hear that every time? So It's I feel very proud. So anyway, hello everyone in Iran and the Middle East, and Australia is my next destination. Oh, First time ever. Oh, you'll love it. 1 month is okay, yeah? 4 weeks? Maybe 4 years, but yeah. 4 years. This is the Nozomi Super Express bound for Hakata. What's your name? Donna. Donna. Yeah. It's nice to meet you. No, it's okay. Enjoy your Thank you. تو اون توالت هتل نشون دارن که دستگاهی بود که دکمه می‌زدی صدا پخش می‌کرد که مثلا راحت باشید دستشویی. ایشون کار صادراتون انجام میده. باورتون میشه؟ الان گفت بذار بگرم شاید اینو داشته باشم بهت بدم. می‌خوام چیکار کنم؟ داره میگرده تو چه میدونش. این خانم دستگاهی که میگفت پیدا نکرد، به جای شده اینا رو داد. اینا واسه اینکه کمردرد اینا دارین بچه‌ستی که میچسبونیم مثل که گرم میکنه. من تا زندگی استفاده نکردم. یا این واسه گرم کردن دسته. اینم بیزینس خودشه. دمش گرم واقعا چه بیزینسایی داره. بچه هنوز داره میگرده واسه من پیدا کنم اون چیزی که گفته بود دیدم. چقدر طبیعت قشنگه. You know, I'm obsessed with Japanese toilets, and in Japan, when you go to the toilet, every toilet, maybe they don't have it in men's, but in the women's, you have this. It's a sound of water and birds, like a Japanese forest. If you wave it, it turns it on and it turns it off. So imagine you go into the toilet, you really want to make a noise, but your boss is in the next cubicle, or your boyfriend or your girlfriend, and you're just like, oh no! Or your toilet is right next to your living room and everyone can hear everything. Or ensuite bathroom. But the Japanese invented this to save water because women were flushing twice. So we flush and then flush again to cover the noise. So if you have this machine, the Japanese invented it to save water. خیلی کار جالبیه. Now it's like it saves your embarrassment. Woo! Okay.
I want Japanese toilet culture in every bathroom around the world. That's it. Nice. So there Colour you go. jelly This with is a- a present for you. Really? Yes. Wow. Honestly. I This is appreciate a that. present for you. Thank you so much. یه کادو هم گرفتیم بچه‌ها اگه تو باشه توی که توالته که نشسته بودم یه صدایی پخش می‌کرد ولی اون خیلی صداش بی کیفیت بود. حالا این خیلی صداش بهتر بود به نسبت خودش داره اینم صادر میکنه ولی دمش کم چه بیزینس وومن قویه که دید من این کارو میکنم اومد اول خودش معرفی کرد و این خیلی اتفاق خوبی بود و اینکه سوسکی محصولش هم تبلیغ کرد. خیلی جالب. دمش کم چه زن موفق و باحال و پر انرژی و بازی که اینقدر راحت ارتباط برقرار میکنه با آدما. کماکان تو قطاریم و اینکه فکر کنم یه ساعت دیگه اینا برسیم به کیوتو. منم یه ذره خوابم میاد. یه ذره حجم کارم زیاد بود. احساس میکنم دارم خسته میشم و بعد شاید یه روز اصلا کلا آف کنم فقط بمونم تو هتل استراحت کنم. دوباره انرژیم برگرده. وگرنه ممکنه بعداً به شوخ برم تو سفر. ولی می‌خواستم قسمت اول توکیو رو برسونم که شما الان چند قسمت الان دیدین. ولی قسمت اول خیلی مهم بود که زودتر برسه واسه همین خیلی تلاش کردم. اوکی بریم ببینیم که ادامه داستان چیه با این دستگاه توالتمون. حالا اینو کجا بذارم؟ خب حالا سرعت وای فایش هم چک بکنیم ببینیم واقعا خوب هست یا نه. اوه ظاهرا خیلی افتضاحه. یه مگ هم نشد. چه منظره بیرون. به به. بچه دانلودش یه مگ شد. آپلودم حالا بگیم 1.5. همون یک. اصلا بگو 2. خود از این قطار پرسرعت توقع نداشتم اینجوری باشه. احساس میکنم خیلی خفن تر باشه. خب بچه‌ها بالاخره رسیدیم به کیوتو. خیلی سفر راحت و خوبی بود. اصلا نفهمیدم این 2 ساعت چجوری گذشت. خیلی راحت بود. مخصوصا این درجه یکش کلاس یکش که میگیری خیلی همه چی ریلکس‌تر و راحت‌تر بود. اون بعد درجه 2ش خب یه ذره جمعیت میشه. حالا ببینیم بعداً توضیح میدم. فعلا بریم شب بریم کجا اصلا بریم. انقدر گشنمه نمیدونم کجا غذا بخورم. ایستگاه قطارش پر از رستوران خوبه مثل این. انواع اقسام پاستایی که درست میکنن دریایی و غیر دریایی همه رو اینجا با رسم شک شما میتونید ببینید. حالا حق انتخاب اینجا زیاده. الان نمیدونه کدوم انتخاب کنه. اونورتر هم بری همش پشت هم رستورانه. اینجا هم غذای خوشمزه‌ای داره. اینا هم هستن. والا همه رو هستن. هر طرف نگاه میکنی رستورانه. یعنی هم چیزای سکسی داره. اینجا دیگه خیلی ژاپنیه غذاش. ولی خیلی خوشگله. خب من برم آخرین رستورانی که دیدی و اون باکس عجیب غریب سفارش دارم سی فود و در بعد به ورودم یه چای واسم آوردن چای ژاپنی. غذا رو آوردن اینجاست. این باکسمونه واسه اولین بار میخوام درشو باز کنم. آماده این 3 2 ماهی خوشمزه ولی خام. الان مطمئنم یه سری میگه حالش این چی دوباره میخوری ماهی خام میخوری فلان این حرفا ولی تا وقتی نخورده باشی مخصوصا با سس سویا اینا نمیفهمی چقدر خوشمزه است. من که خیلی دوست دارم. در کنارش این میگو سرخ شده هم داریم. یه سوپ میسو هم داریم. ترشیجاتش هم ریختن. بعد دیگه سویا اینا که بخوای همه چی اینجا هستش دیگه. چوباش هم معمولا این توه. آره نکن چوبا آماده است. خب بریم غذا رو دیگه تست کنیم. من با ماهی سمن به قول انگلیسی ها شروع میکنم. زیرش هم برنج خوابیده راستی ها. آغشته میکنیم به این چیز. نه همین راحتی. یه پودر سبزی هست اینجا. اینو واقعا نمیدونم چیه. چیرات میکس کرد با هم دیگه خورد. واسابی میذارن توش حل میکنیم. کلا هر چیزی که تو اینا میذارن تو این ظرفا الکی اصلا واسابی هم خیلی بدمزه است ولی خب چرا میذارن؟ واسه اینکه تب خیلی گرمی داره و شما وقتی ماهی خام قم میخورین که تبش سرده اونو خنثی میکنن و این ترشیاش حتی. واسه همین الکی نگیرین چیزی که اینجا هستش. همه چی حساب شده است. دو تا ماهی سفید هم داریم. واقعا نمیدونم چه ماهی هستش. من خودم بیشتر ماهی همین سالمون دوست دارم. سالمون به همین میاد سالمون درست میگن؟ سالمون. اوه ماهیش مثل لاستیکه. چیزی نیست که من بخوام دوباره بخورم. واقعا دوست نداشتم. اینم یه بوی ناجالبی داره. ماهی سفیدم بهتون نشون بدم. خیلی مثل لاستیک میمونه. از همه‌شون بهتر همون سمنه که گفتم. یا به قول آلمانی‌ها لاکس. قیمت این شد 3200 این پکیج. تقریبا 19 دلار 20 دلار کل این قیمت اینا شد. من از قصد اینو گرفتم که تجربه مفید هم خودم کرده باشم به شما نشون بدم که چه جوریه. میدونی که میانگین طول عمر ژاپنیا خیلی نمیدونم دقیقاً چقدره. شاید مثلا 100 سال. خیلی زیاده.
فکر می‌کنی چجوری زندن انقدر زیاد؟ راز طولانی بودن عمرش همین خوردن ماهی ساده بدون روغن. شما نگاه کنید تو این ترکیب فقط اینا سرخ کردن که خود اون ژاپنی‌ها میشه اینا نخورن. تا ماهی خام میخورن، سوشی میخورن، حالا چی بشه یه موقعی روغن استفاده کنن. این راز سلامتی. من نمیتونم اینجوری کنم همش اینا بخورم. من بعد از این میخوام برم کباب بخورم، ولی در کل میگم این اگه آدم میتونه رعایت کنه واقعا واسه سلامتیش خیلی هم خوبه. اینم از پند امروز. بریم سراغ ادامه ماجرا. خب وارد هتل شدیم. 103 خودشه. اوه چه اتاق خوشگلی. چقدر چمدون بزرگ داشتن. سخت من واسه اولین بار دارم چمدون بزرگ میارم، چون چمدون یه ذره سفر طولانی بود. گفتم بذار یه منطقه لباس عوض کنم دیگه، همش یه دست لباس نپوشم واسه ویدیو. چمدونه خیلی داستانه خلاصه این اول کشیدنش. ولی اتاقو بهتون نشون بدم. انتظار نداشتم انقدر خوشگل باشه. نگاه کنید. علاوه رنگ بندینا خیلی شیکه. سقفش یه ذره کوتاهه. بکنم 2 متر دقیقاً. یه تخت 2 نفره واسه یه نفر. آقا دعا کنید دیگه ما 2 نفره بریم سفر. یعنی چی آقا اینجوری؟ اوه اینجا رو سنگ ارزشمند تاریخی میخوره واسه دوره هخامنشی باشه. چی باشه؟ امپراتور اول ژاپن. خلاصه اینجا فکر نمی‌کنم ویو خاصی داشته باشه. توری داره بچه‌ها. توری شده نمیشه واقعا کرد. ولی چیز خاصی نیست. چوبه دیگه می‌بینید. قیمتشو سریع بگم. تقریبا شبی 120 تا میتونم بگم. خیلی قیمتا گرونه. هتلای اگه بخوایم مثلا ویو خفن داشته باشه اینا اصلا باور کنید شبی 1500 تا 1000 تا بیشتر هم داشت. حتی شبی 3000 تا فکر می‌دیدم. ریزورتی بود خیلی خوشگل. مثلا پنجره رو باز می‌کنید درختای ژاپنی کار کردن این داستانا. بله میشه اون رفت، ولی خب با این پولی که ما یوتیوب در میاریم نمیتونیم واقعا بریم به سراغ اونجور داستانا، مگر که یه حمایت عجیب غریبی باشه که ما خودم یه شب حالا آدم به تجربه کنه. هر شب نمی‌تونه بریم. اگه من 3 شب برم بیچاره میشم. سیستم بهداشتی داریم اینجا. و همین چی مرتب و تمیز. اینم که من دوباره هتل ژاپنی جالب اینه که همیشه یه بسته تیغ میذارن. خیلی واسهشون اینقدر میتراشن خودشونو. تیغه همیشه هستش و مسواک هم همیشه میذارن. خیلی هم ترتمیز و شیک و این از شیکاش. البته به پای اون هاستل نمیرسه. این خیلی بیسیک تره. من اون هاستل عادت کردم اونجا که کپسولی بود. یه بوی نمی هم میده. ریز انگار که اومدی شمال. واقعا خب این سمت کیوتو که میای آب و هوا کلا فرق میکنه. تاریکی چی معلوم نیست. فردا مشخص میشه چی به چیه. دو سه تا امکان ریز هم اینجا هستش که من دیدم خیلی جالب و توضیح بدم. من گفتم خدا این چی؟ اگه این تلفونه پس این چیه دیگه؟ چراغ قوه است. فقط چراغ قوه پاناسونیک. خیلی جالبه. چراغ قوه گذاشتن اینجا. نمیدونم مگه قراره برق بره یا چی، ولی تا حالا من تو زندگی همچین هتلی ندیده بودم که چراغ قوه داشته باشه. خیلی کار جالبی. نمیدونم با این میرم مثلا شکار آهو چیه نصف شبی چیکار میکنم. غیر از اون دستگاه تهویه هوا و رطوبتگیر و این چیزا هستش که من گفتم اینجا ذره رطوبت داره، واسه همین احتمالاً اینو گذاشتن که هوای خوبی اینجا به خونه بده. ولی استایلش هم کلا خونه قشنگ درست کردن. دیزاینش جالبه. بچه‌ها تا الان ویدیو رو لایک کنید لطفاً تا ادامه داستان داشته باشید. یه ذره اومدم قبل از خواب یه دوری بزنم، چرخی بزنم دور و برم چه خبره. واقعا نمیدونم که کجا هستم، کجا این شهرم. خیلی الان اینجا که هستم کوچه پس کوچه‌های کوچیک و تاریک داره. الان رسیدیم تازه به روشنی یه ذره بخاطر سوپرمارکت. اکثر آدما که نگاه می‌کنن اینجا زوج میان دیگه. خیلی دختر پسر زیاد می‌بینی میان، زن و شوهری یا گروهی خیلی زیاد میان. خیلی کم پیش میاد اینجور جا یه نفر تنها بیاد. تو خودم دارم می‌بینم بین این آدما تنها کسی که تا دیدم تنها بوده خودم بودم. هر شاید 400 متر 500 متر شما همچین دستگاهی می‌بینین که فکر کنم تو توکیو هم بهتون نشون دادم که توش آب میوه و چه می‌دونم قهوه و این چیزا رو می‌تونین بگیرین. خیلی این دستگاه اینجا زیاده. یعنی هر 500 600 متر حتی یه خیابون معمولی هم کوچه معمولی تاریکی هم باشه ببین اینجا هیچ خبری نیست، ولی اون دستگاه اونجا بود. خیلی زیاد می‌بینین. کیوتو کلا به آروم بودن و فرهنگ اصیل ژاپن این چیزا معروفه دیگه. واسه همون شلوغی و اون برجای خفن با LEDهای زیاد و نئون رو شما اینجا نمی‌بینید و همه چی خیلی آروم و ریلکس و ساکت میره جلو. ببینید هیچ خبر سر صدا نیستش. تازه یه ذره رسیدیم به خیابون اصلی و شاید 4 تا آدم بتونیم ببینیم. این اتوبوسای شهر چقدر سبکش قدیمیه نسبت به توکیو. هنوز خیلی ترتمیز و سرپاسا، ولی خیلی مدلش قدیمیه به نسبت شهر قبلی که بودم.
هر وقت مسلمونه که دیدین حجاب داره اینا بدونین که 99% از اندونزی دارن میان یا مالزی اینجور جا، از ترکیه اینورا نیستن. این نکته بود که روز اول من فکر می‌کردم اینا ترک، من دیدم نه بابا اصلا اینا یه سمت دیگه ان. جالب اینجا اصلا هم میفروشن. من فکر کردم پلاستیکی چیزی ان، نگو واقعی قیمت گذاشتن. نگاه کنید این مدلش همه چی هست. اینکه لانچر چیزی نیستش. اینا نگاه کنید. تو ژاپن دیگه توقع نداشتم هم چیزی ببینم. اینجا اجرای تو مایه دست دوم فروشی، عتق فروشیه. چیزای با مزه اینجا زیاد پیدا می‌کنه. از اون جاهاست که من خیلی دوست دارم. بگردی کلی چیز باحال پیدا می‌کنی. همه دارن میگردن چیزایی پیدا کنن ببرن خودشون. باد بزنه قدیمی. چرتکی هم داره. نکته که بگم اگه این سمت رو 1% اومدین همیشه با خودتون پاسپورتتون همراهتون باشه، چون اکثر این چیزایی که اینجا میتونین بخرین و چقدر چیزا بامزه داره اکثرش تکس فری، یعنی که شما میتونید اون 10% مالیاتی که روش کشیده شده رو ازش کم کنی و کلی به صرفه میشه. الان مثلا من فکر نمی‌کردم اصلا بیام به همچین جایی بخورم. اگه با خودم همراه داشتم حالا کلی میتونستم چیزای خریده که میخوام تو زنام بکنم و کلی تخفیف کنم که الان دیگه نمیکنم، میذارم فردا میام میگم. ولی همیشه همراه خودتون داشته باشین ضرر نمیکنه. نه ظاهرا مرکزش خیلی هم کوچیک و جمع و جور نیست، خیلی باحاله. کلی چیزای باحال پیدا کردیم. و چقدر تو این پاساژ لباسای خوبی پیدا میشه، لباسایی که عمرن تو اروپا پیدا کنی اگه میخوای یه ذره حالت خاص تر داشته باشه، از اون حالت سادگی در بیاد. اینجا خیلی لباسا خوبه. خیلی گوشنم شده دنبال یه غذای خوشمزه. غذای ظهری هم که با هم دیگه دیدیم و من خوردم، همچین سیر نکرد. خیلی دنبال جای بالاتر. آقا من لابلای رستوران تو رستوران ایرانی پیدا کردم اشتباه نکنم. یکیش میشه حمید، احتمالاً ایرانی باشه. یه دونم روبروشه این درخته بذاره میشه آرش پاپ. میبینید؟ به به. آرش که بعد ایرانی باشه دیگه، آرشی که ننوشته. ولی خیلی باحال میشه. ببینم کدومش رو خلوته برم. آقا ظاهرا غذا ایرانیه. به به به. چی پیدا کردم اینجا؟ کوبیده انا؟ Yes. Yeah? Also separate your kubide. This one kubide. Also naan. perfect. Naan also kubide. Let's go. آقا چه باحال اینجا. ولی کسی که کار میکرد الان هندی بود. صاحب خونه. آقا هیچ کی اینجا نیست. خب میشه رفت بیرون نشست دیگه، وگرنه این تو حال نمیده. چه باحال. بعد کفش در میونه میشینیم اینجا. ایول. برام دستامو بشورم بیام. Where is Hamid? Yes. Hamid, where is We have house. اوکی. آقا حمید دیگه اینجا رو داده دست بچه‌ها، خونه استراحت میکنن. اینجا کفشا رو در بیارم بریم بیرون بشینیم. به به. آقا انگار اومدی فرهزاد. چه باحال. پشتی ایرانی ها روش میشینن اینجا، ولی من خواستم بذارم پشتم. آقا یا الله جا نمیشن، خیلی کوچولوئه. فکر اینا 4 زانو میشینن. نه من یه زانو و نصفی نشستم الان. دنبال غذای باحال میگشتم ایرانی پیدا کردم. اون یکی من سر بزنین چی اون داستانش. اون نشه پاپ فکر کنم بشیدن اینا میده باره. بعد نشستی اینجا رو همچین میزی، آبجوونم که آوردن، غذا هم که سفارش داریم کوبیدو. تو این فضا یه رودخونه واخه داره اینجا، قشنگ یاد فرهزاد میندازه. ولی آقا همین من توقع داشتم عکس‌ها به جای بروس ویلیس چه میدونم. و این خواننده اجنبی 4 تا این خواننده خودمون میذاشی لابلاش دیگه حداقل. اگه واقعا ایرانی هستی نمیدونم. اگه ویدیو رو میبینید به کامنت بذار ببینیم داستان چی بود. آقا چیرز. کوبیده رو آوردن با این نون. برده‌وری خیلی گنده است همین که سماق اینجا گوشه معلومه که راه درست رفتن. خب این کوبیده شون یه ذره استلش فرق میکنه با اون کوبیده که ما می‌خوایم، یه ذره یه جوری است. چیزا سرخ کرده و سالاد هم گوشم با این نون بزرگ. خیلی باحال شد. فرهزاد ژاپن. سماقو خالی می‌کنیم کباب. بچه من کوبیده رو گذاشتم، سالادش هم دارم می‌ریزم، یه ذره این سس هم می‌زنم بالا. یه هایده منو می‌خون. تمام بود. آقا جاتون خیلی دلتون نخواد دیگه واقعا. بهشون نمیدن دیگه. خدای غذای ظهر کجا؟ با اینکه سالم بود این کجا؟ به به. قیمت اون کجا؟ قیمت این کجا؟ این تقریبا 3200 ین شد. این 1300 400 ین فقط خود کباب. رو هم رفته شاید بشه 2000. یادت اینجا چقدر خلوت بود، ببین چقدر شلوغ شد پای سرم. هیچکی نبود. تو همون تراسی که نشستم یه گروه از کویت اومدن، یکیشون ایرانی بلد بود، فارسی حرف می‌زد یه ذره. مثلا کلی بالا شلوغ شد. خیلی واسم پیش اومد جایی که رفتم یهو شلوغ شد دوباره. اینجا هم که ژاپنیا شلوغ کردن سازی. ژاپنیا چقدر سرصدا می‌کنن. حتما شنیده بودم که ژاپنیا خیلی آدمای مقرراتی و آروم و بی سرصدا، ولی وقتی که مست می‌کنن کلا مدلشون عوض میشه. اصلا یه حالت دیگه عوض میشن. الان اون حالت رو من واسه اولین بار دیدم که
چقدر الان خوشحال بودن، میگفتن میخواد بالا میشدن میرقصیدن، خیلی جالب بود. یه توالت عادی اصلا ازشون نمیبینیم. بریم سراغ این بار آرش ببینیم چیه اونجا داستانش. آرش پاپ. اینجا یه سری غذا و دسرای ایرانی پیدا میشه. هیچکی نیست ولی اینجا خبری نبود. Hey. Good night. Please? Good night. Good night. Hey. Yeah. How are you? I'm fine, thank you. Enjoy. Enjoy. Japan, Kyoto. Yes. چقدر شلوغه اینجا، چقدر باحاله. خیابونی هستش که بارا و دیسکوهاش هستن دیگه، واسه همین اینقدر شلوغه. ببین نسل جدید خواننده خیابونی اینجوریه که تو دیگه واسه مردم نمیخونی، توی گوشی‌ها میخونی، واسه شبکه‌های اجتماعی. دیگه برعکس شده، مردمی که تو خیابون هستن مهم نیست، مهم اونایی هستن که دارن ویدیو نگاه میکنن. درآمدش هم واسش بهتره دیگه. پسرها اینجوری مخم میزنن. خیلی وقت بود اینجوری مخصری ندیده بودم، فکر نمی‌کردم که تو ژاپن ببینم. خیلی واسم جالب بود. امروز دیگه تموم می‌کنیم، بریم استراحت کنم. من کلی کار دارم، تازه برم ویدیو رو آماده کنم و این حرفا. از این دختره من دیدم واسه اولین بار بالاخره. سفید. به اینا میگن گیشا دیگه. حتما که وقت بشه شوشون هم میریم با هم دیگه نگاه می‌کنیم. تو قسمت بعدی میریم سراغ این گیشه ها و کلی اطلاعات تازه میگیریم. پس منتظر قسمت بعدی باشین. یادتون نره که ویدیو رو لایک کنین. خدافظ.